سلام، من فرزانم، به کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدید. خب با یک تحلیل دیگه از طلا اومدیم. همونجوری که میبینید طلا ریزشی شده و این کف حمایتی که اینجا داشته رو در تایم فریم روزانه نگاه کنید. این کف حمایتی خیلی پایینی بوده، اینو شکسته و همینجوری داره پرقدرت میاد پایین. در این پایین اومدن ها ما دیگه دنبال سل گرفتن هستیم و میبینید که حمایت ها رو به آسونی میشکنه. اینجا یه حمایتی داریم، اگر میخواید اینجا بای بگیرید حتما با درصدات پایین بای میگیرید، حد ضرر میذاریم و اسکلپی و خیلی سریع از معامله میایم بیرون و در جهت روند معامله کردن خب خیلی بهتره. ما منتظریم که اینو شکسته بهش پول بک بزنه، سل بگیریم. در تایم فریم 4 ساعتی نگاه کنید که اینجا یه پول بکی هم زده به این محدوده ای که اینجا شکسته. اینو میبینید، این یه پول بکه. بذارید دوش برمید. این پول بکه، اینم تاییدشه. اینجا وارد معامله باید میشدیم و این سل زیبا رو میگرفتیم. همینجور هم اینجا ما این محدوده رو باید اول ببینیم میشکنه یا نمیشکنه. حتما باید با تاییدیه وارد این معاملات الان بشیم، چون هیجان تو بازار خیلی زیاده. به نظر ممنونم که ویدیومو دیدید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه.